خود او هم پیغمبر رو به نهایت دوست می داشت. حضرت 6-7 ساله بودن که پیغمبر از دنیا رفته است. یک چهره پیغمبر به صورت یک خاطره بیزوالی در ذهن امام حسین مونده است و عشق به پیغمبر در دل او هست. بعد خدای متعال علی اکبر را میدهد به امام حسین. وقتی این جوان یه خورده بزرگ میشه یا به حد بلوغ میرسه، حضرت میبیند که درست چهره پیغمبر است. همون قیافه‌ای که اینقدر به او علاقه داشت، اینقدر عاشق او بود، حالا این به جد خودش شبیه شده است. حرف میزند، صدا شبیه صدای پیغمبر است. حرف زدن شبیه حرف زدن پیغمبر است. اخلاق شبیه اخلاق پیغمبر است. همون بزرگواری، همون کرم، همون شرف. بعد اینجوری میفرماید که کنا اذا اشتقنا الی نبیک نظرنا الیه. هر وقتی که ما دلمون برای پیغمبر تنگ میشد به این جوان نگاه میکردیم. این جوان رفت به میدان. فصاح و قال یا ابن سعد قطع الله رحمک کما قطعت رحم. بعد نقل میکند که حضرت رفت میدان، جنگ بسیار شجاعانه‌ای کرد و دشمن رو تار و مار کرد، عده زیادی از افراد دشمن را. بعد برگشت و گفت تشنه هستم و تا رفت دوباره به طرف میدان. وقتی که اظهار عطش کرد، حضرت به او فرمودند که عزیزم یک مقدار دیگه برو بجنگ، طولی نخواهد کشید که سیراب خواهی شد از دست جدت پیغمبر. چون این جمله رو امام حسین به علی اکبر فرموده بودند، لذاست که علی اکبر در اون لحظه آخر صداش بلند شد، عرض کرد که نادا یا ابتاه علیک السلام، پدرم خدا حافظ، هادا جدی رسول الله. یقرؤک السلام، این جدم پیغمبر است، به تو سلام میفرستد. و یقول عجل القدوم علینا، میگوید بیا به سمت ما.